سلام خانم شلا، وقت بخیر. اسباب بازی دوست داری؟ آقای دافی خیلی ممنون بابت اسباب بازی رو. خواهشی کنی با لطف داری، ما که کاری نکردیم سیتون. ایلیا از اسباب بازیاش راضیه؟ خیلی وقتی گریه میکنه بزنیمش براش دیگه گریه نمیکنه.
سری؟ یالا سلام خوبی؟ سلامتی؟ اون روزی که میمانی رو دلم سی تو سال من رفتم صادق سی تو خریم آوردم آیشو کنم من اون معتاد دومه اذیت تو کنم نه نمیده نومه؟ نه ولی شهر خونه تو خوابه ایرو بادلا؟ خیلی سرد هوا شاید از بریم و معتادی خیلی بعد من اون روزی که اومد ایرو دیگه مثلا دلم خیلی سی تو سال من را اون چادر سیت سرم آوردم اشکال نرمیم تو نرمیم دارم تو بدم نه بدم تو نه اینا دست مدام نشدیم اون روز هم دیدم گفتی که میرم لانچر برم این کاری که دست اومد چادر بی چه سیتی بکنم بسونم بیارم من سرم آوردم حفظن میسی تو خیال بگیریم حفظن میسی تو خیال بگیریم این زاده بیارم دست در نکنه یه زنی فتینا صبرم کوره چی ندارم فکرم این همیشه بریزش چادره یه نه که خراب نبود چادر باشه الان یاد دستی کنم این دستی خطور اصلا راحت منش کنیم زندگی کنم انجام به حداقل یه باد یه چیزی ناده دست در نکنه خدا کنه ساده بزرگی هم نه به داخل راحتی که
دیگران هم باد نگه دست دار نکنه. آش بس شب کارم کنه. نه داخله ما بیایم سی چاله پیشی کنیم به داخلش کنیم بخواستیم بیا داخلش تو بادن اصلا میگیرش در راحت داخلش کنیم بخواستیم دست در نکنه. آش زنات نفهمی کنید داخلش؟ بیا بادن میگیرش راحت یا داخلش کنیم آشی قدم او باتا نام اذیت میکنه؟ نه اصلا نام داره لیمش یایه. میگه کشیش ما یا نه اگر راحت من داخلی هم باز میگیره تو فامیلت هم ده نامه؟ نه همه یش نیسته. موقع دو بیدید ده 2 سال نیسته. ده بخاطر می بسمده. خب باش کار نداریم امو بله خودم پوتینه آرام بابت ایت ساداشی برمه خیلی دست در نکنه خیلی هم ممنون. پوتینه همش برمه. نه من دلم سی تو سال اون روزی که دیدم تو که اون معتاد اسمه تو شه ده دلم سی تو سال دست در نکنه بشی تا یک سایی این راست چادر آوردم کنسی. میگه سی تو دست در نکنه بشی تا یک سایی راست کنسی. خب گفت چرا شوالت نوبره نه؟ نه الان شورام نومه. به نظر بیایی ده اصلا معلومه سرر کون آتفه شو بیده یا تایم آخر میکنه دستم آی نیستش. نومه دهمی دویش بسم مده. بودوی امو شوالت؟ بله. ها دیگه ایری بره سارا شوالت بره نانی که کنه زد کنه. نه اون ایکو نمیدونم چیزی کنه. حالا که خرج مخارج دیده آی امپراتور کنه چی؟ تا هم دست در نکنم خب باش خب آمو بشین تا یک سال بیانس. یک سال بخواه بره. باش ما هم دیگه میشینیم تا نیم خب من اینا رو کار جدیدم. من کار کنم. کاری جایزاسان کی برای سر کار کنی؟ خونه کار بلری کار منی کار خیلی هم ممنون دستم در نکنه. کار بلری کار برم. بچه همه گیروزه نیاسته دست در نکنه. وای نه نه. این اصلا بازی که دیگه نمی‌خوام آمو بفهم
بسیار جاش خوب نیست هم گناه داره. خب باشه خاله تامو برم اصلا. نه دست در نکنه. نه ممنون دست در نکنه تامو برم. کار دارم مورو کار مولنج و کار دارم باید برم. دیگه دلم سیت شد. گفتم تا این ساده بودم سی شدم میره جای ناهواریه جای لیشیه. این ساده را دقیقا بودم سی شد گناه داره. برو بسلامت دست در نکنه باشه خانه سلامت نه چیزی کم کس داشتین باز ایایم تو سیتون یا سر خیزنان خیلی ممنون اینا هم زریم میره خیلی بسیاری حالا باشه ده دیناتر درست کنم سیتون حالا ده دیناتر درست کنیم خانه سلامت حالا Abu out, yeah? Hi Abu. یه دقیقه بیا. هنه بجی بله Abu اسمت چیه؟ اسمم علیه ایگان اجمو معتادومه شمار تنیری موی زنج وردی عربی بیو کمه چون پیش کنه نه شما پاگوشی دارین؟ یمی آقا اپراتور اپراتور گوشی بیا تا بزنم بذارش بیا از ذخیرش هم شانس خب تا اومد زنج تیزنم بیا بامو مردم اذیت نکنی باشه هر موقع هر موقع چیزن خیلی باید پاتر بود تا زنگ هم بزنه سیتی بیاره باشه الان من خیلی زنگ هم بزنم یا میدونه ایزنه ایزانه باشه خانه بیدن
نوش جونه ممنون